باید تبریک عرض کنیم به یکدیگر، هممون توفیق الهی را که توانستیم بار دیگر وارد شهر رجب بشیم. ماه رجب یک فرصت تقرب به ارزش‌های الهی، تقرب به ذات مقدس پروردگار و فرصت خودسازی است. این ایامی که در روایات ما به عنوان ایام برجسته معرفی شدند، اینها همه فرصت. هر فرصتی هم نعمت، هر نعمتی هم نیازمند شکر و سپاس است. ماه رجب از این نعمت است. در این ماه توسلات خودتون به درگاه پروردگار عالم رو هرچه میتوانید بیشتر کنید، به یاد خدا باشید. اگر آحاد ما رابطه خودمون رو با خدا تقویت کنیم، بسیاری از معضلات، مشکلات، نابسامانی ها، ناهنجاری ها با خودی و خود مرتفع خواهد شد. بزرگان و اهل معنا و اهل سلوک مقدمه ماه رمضان دانسته‌اند. ماه رجب، ماه شعبان یک آمادگاهی است برای اینکه انسان در ماه مبارک رمضان بتواند با آمادگی وارد بشود. سبحان من احصا کل شیء علمه. وقتی از حال غفلت انسان خارج بشود، توجه بکند که دارد دیده می شود، محاسبه می شود. انا کنا نستنسخ ما کنتم تعملون. همه حرکات او، کارهای او در محضر پروردگار است، طبعا مراعات می کند. با این حالت، با یک طهارتی، با یک نزاهت و پاکیزگی انسان وارد ماه رمضان بشود، اون وقت در محضر ضیافت الهی حد اکثر بهره را خواهد برد. این ماه رجب را با این چشم نگاه کنید.